تا یکی نمیره نمیتونه رستاخیز پیدا کنه. رستاخیز برای آدم مرده است، نه برای آدم زنده. میخوام چی؟ میخوام مسیح و نیروی رستاخیزش را تجربه کنم. پس اگه میخوام رستاخیز رو تجربه کنم، باید مرگ رو هم تجربه کنم. مرگ یکی از ترسناکترین تجربیات انسانه. با اینکه ما ایمان داریم و میگیم از مرگ نمیترسیم، داریم دروغ میگیم. مرگ ترسناکه. با این حال شاید ترسش برای ما یه مقداری کاسته شده، ولی انتها و موت و مرگ و اینا برای ما یه مقداری سوژه جالبی نیست. ولی در واقع از دید خداوند موت پیروزیه، چون اگه موت نیاد حیات جدید نمیاد. پس اگه دید خدا رو نگاه کنی، موت شکست نیست، موت پیروزیه. مردن پیروز شدنه، مردن شکست خوردن نیست. چگونه میتونی جلال پیدا کنی مگه اینکه اول بمیری؟ چگونه میتونی دوباره زنده بشی مگه اینکه این زندگی قبلی تو بتونی چیکار بکنی؟ خاک بکنی. پس چه جوری؟ به چه شکل؟ من نمیخوام. خب نمیخوای نمیگیری. من نمیخوام آقا. خب نشو. اگه نمیخوای، خب اگه نمیخوای نمیگیری. موت. تو زندگی خودم یادمه که این موت رو چند دفعه تجربه کردم. تجربه کردن موت انواع مختلف داره. پسرم در سن 1.5 سال دچار بیماری قند شد. 1.5 سالشه. این بچه کوچیک. من دارم خدا رو خدمت میکنم. من دارم همه جای دنیا میرم و میام برای ملکوت خدا بها میدم. کلیساشو دارم شبانی میکنم. دست رو مریضا گذاشتم، اونا شفا پیدا کردم. خودم شاهد بودم. خودم هم شفا پیدا کردم از 2 تا مریضی حاد تو زندگیم. ولی حالا برای این بچه 1.5 ساله دارم دعا میکنم که بچه عزیز دردونه خودمه، حالا هر روز باید 6 دفعه بهش آمپول بزنم. گریه میکنه هر دفعه. هر دفعه آمپولش میزنم این بچه زار زار گریه میکنه. نمیتونم دیگه بهش غذا بدم اونجوری که بقیه بچه ها غذا میخورن. باید مواظب باشم چی میخوره چی نمیخوره. هر شب باید مواظبش باشم، چون شب امکان داره قندش بیفته و بمیره. 1.5 سالشه. چی کار کرده که باید این بلا سرش بیاد؟ چه اتفاقی افتاده؟ مگه خدا منو دوست نداره؟ مگه خداوند نیکو نیست؟ این بحران میشه برات. عزیزان خیلی حرکت میکنید. اگه قراره برای اینکه غذا رو آماده کنی، من نمیخوام غذا رو الان آماده کنی. بشینید 2 دقیقه. بعضی وقتا یه چیزایی رو ما باید تو زندگیمون تجربه کنیم. 1 سال میگذره، 2 سال میگذره، 3 سال میگذره، 15 سال، 14 سال گذشته، هنوز این بچه شفا پیدا نکرده. من میخوام با این مسئله چه کار کنم؟ میتونم تو این گیر کنم یا نه؟ میتونم توش گیر کنم؟ قشنگ میتونم توش گیر کنم. راحت میتونم برم تو این مسئله گیر کنم. خدایا اگه منو دوست داشتی بچه ما شفا میدادی. در آن واحد همون خداوند تو زندگی معجزات کرده. در آن واحد بارها میتونم نگاه کنم که تو زندگیم چه حرکتی کرده، ولی اینجا حرکت نمیکنه. چیکار کنم؟ تصمیمه. میتونم بهتون قول بدم که بارها روی این مسئله گریه کردم. آره؟ قبول داری؟ بابا ما؟ میتونم بهتون بارها بگم که پسر خودم برگشته بهم گفته بابا اگه خدا زنده است چرا منو شفا نمیده؟ و امروز ایمانش رو از دست داده به خاطر همین مسئله، و من جوابی ندارم. اینا حقیقت ها دیگه. من اینجا نیومدم براتون موعظه کنم، اومدم درباره زندگی باهاتون صحبت میکنم. ولی چرا مانی عرفان اینجا واسطه داره موعظه میکنه؟ چرا اینجا داره خدمت میکنه؟ چون به خاطر اینکه من میدونم
که خدا من در انتهای قولی به من داده، هر چیز، میگه همه چیز در انتها برای نیکویی، برای آنانی که به او اعتماد ورزیدن به انجام خواهد رسید. شاید هیچ وقت شفا پیدا نکنه، ولی یه چیز خوبی ازش حاصل خواهد شد. چون من نمیتونم فکر خدا رو درک کنم، من نیومدم خدا بشم، برنامه من خدا بودن نبود و نیست، برنامه من حلاجی روش های خدا نیست، برنامه من عشق ورزیدن به معشوقمه، برنامه من عاشق بودن و عاشق بودنه. بنابراین من نمیام چیزی که درک نمی کنم و صد به خودم بکنم، ولی این موت منه. وقتی که من حاضرم تمام سوالاتمو، تمام این پیچیدگی رو که چرا نمیشه رو حاضرم اینجا بذارم و دفنش بکنم، دارم باهاش میمیرم. چون انسانیتم باهاش میمیره. چون انسانیت من میگه نه باید جواب بگیری، نه باید به جواب بده، نه مگه میشه، مگه میتونه خدای خوب و نیکو این کارو بکنه، مگه میتونه خدای نیکو خوب اینجوری تو رو رها کنه، مگه میتونه خدای نیکو قدرتمندی که دنیا رو آفریده یه بچه رو شفا نده؟ این انسانیت منه. این مانی عرفان انسانه که باید درک بکنه، باید حلاجی کنه، باید بدونه. ولی من میمیرم، هم با دردش میمیرم، هم با عدم گرفتن جوابم میمیرم. ولی امروز میتونم بهتون قول بدم که یک ذره، حتی یک اپسیلون در خدمتم ضعیفتر نیستم به خاطر این مسئله، و حاضرم برای مریضا دعا بکنم و شفاشو بارها با هم میبینم. بعد از مریضی بچه‌م حداقل ده ها بار معجزه شفا دیدم. آیا حاضرم بشینم بگم دیگه دعا نمی کنم برای هیچ کسی تا پسر منو شفا ندی؟ آقا من حرکت؟ تو کی هستی که میخوای با خدا معامله کنی؟ معامله نیست. مثل این میمونه که به زنت بگی تا آقا فردا اگه برام غذای خوب درست نکنی، آقا شام ندی، معامله تموم شد، من دیگه خونه نمیام. کسی این کاره به این سادگی و بچگانه رو میکنه؟ ها؟ خیلی کار بچگانه یه هستش ها. یعنی مسئله اینه که محبت و عشق مبادله نیست. یا دروغ میگی وقتی میگی مسیح رو دوست داری؟ یا خودتو فریب کردی و دادی، یا اینکه جدی داری صحبت میکنی. از دید من باید خودتو بسنجی. خیلی میگم ما عاشق عیسی مسیح هستیم، عشق مبادله نیست، عشق درک کردن همه مسائل نیست، عشق جواب گرفتن هر سوالی نیست. عشق عشقه، عشق همونی که هست خواهد بود. مسیحی که میتونه تو زندگیش پیروز بشه باید موتش هم تجربه کنه. بعضی وقتا عمدن خدا جواب سوال شما رو نمیده، عمدن، به خاطر اینکه اعتماد از جای ریشه میگیره که شخص اعتماد باید بکنه. اگه اعتماد ریشه است گرفتن جواب، اعتماد نیست. اگه اعتماد گرفتن جواب، اعتماد نیست. دو نفری که عاشق هم دیگه هم میگن آقا من به تو اعتماد میکنم، هر جایی که میری برو، من میدونم. ولی اونایی که هم دیگه رو دوست ندارن روزی 10 دفعه بحث به هم دیگه تلفن کنن بگن کجایی؟ آقا کجایی؟ چرا این کارو میکنن؟ چون اعتماد نیست، اعتماد نیست. شاید تلفن کنه بگه دوستت دارم، ولی اگه تلفن کنه بگه تو کجایی، داره میگه به تو اعتماد. یا اگه هر اتفاقی که میفته بگه تو واسه من بگی چی شد چی شد چی شد، من واسه بدونم، من واسه بفهمم. نه، عشق، عشق اعتماده. چیزایی که تو زندگیتون اتفاق میفته و جوابشو نمیتونی بگیری، تو رو به نقطه مرگ میرسونه. به کجا؟ موت چی؟ موت انسانیتت. اون قسمتی از وجودت که میخواد خدا بشه، میخواد خدا باشه. ما بهتون درس دادیم که شما در روح خدا هستی ولی در جسمت نیستی.
و این جسم فانی و افتادنی هیچ وقت خدا نمیشه تا زمان رستاخیز. آمین. تنها جایی که میتونی اینجا رو تجربه کنی این که تو باید بتونی این مسائل رو چکار بکنی، به آغوش بگیری و ازشون استفاده بکنی. امروز من به عنوان یه بابایی که پسرش 15 سال مریضی حاد داره بهتون قول میدم هر وقت که نفر میاد با یه بچه مریض درکش میکنم، درکش میکنم، واقعا درکش میکنم دردشو. میفهمم چقدر زجر داره میکشه این مادر و پدر. من میتونم یه شفاعتی براشون بکنم، میتونم دستشونه بگیرم براشون واقعا دعا کنم و باهاشون همدرد بشم. و چه زیبا با همدیگه هم دعا بشیم. آمین. من موت بارتها تجربه کردم. وقتی تو بیزنسم رو شروع کردم، خب با این فکر شروع کردم که آقا من بیزنس رو شروع کردم همین الان پول میاد، همین الان حساب بانکی ها میاد، پول میریزه توش. چون مانی عرفان اطاعت کرد از خدا، بیزنسی که خدا گفت شروع کرد، بیزنس خدا بود، برنامه خدا بود، پس موفقیتم باش آنن بیاد دیگه. چون من بچه خدام. برعکس 2 سال من از اینجا به زیر صفر که چرز کنم، یعنی هر چی پول داشتم که از دست رفت هیچی، نزدیک 500,000 دلارم بدهکار شدم. من به این میگم شکست، بهش نمیگم پیروزی ها. حالا بیزنس از کجا آمده؟ ایده خداست. اطاعت از کی اومده؟ از من اومده. برنامه کیه؟ خداست. من کار مشغله روزمره رو هم ول کردم چون خدا گفت ول کن، درآمدم ندارم و در واقع هر روز بس نگران این باشم که چجوری پول روزمرم رو در بیارم. آقای مانی عرفان داره میمیره ولی داره اطاعت میکنه، درسته؟ بارها سوال کردم تو اون 2 سال چرا؟ بارها سوال کردم چرا انجام، چرا برعکس همه کارا؟ چرا به جای اینکه پیروز بشم دارم شکست میخورم؟ چرا به جای اینکه جلو برم دارم عقب میرم؟ خدایا چرا وقتی من میرم خودم رو میکشم و میرم با این کمپانی حرف میزنم هیچ کی جواب مثبت به من نمیده؟ چرا؟ چرا؟ مگه من چی کار کردم؟ هیچ کاری نکردی؟ داری مرد خدا میشی؟ داری اعتماد کردن یاد میگیری؟ داری یاد میگیری که تو قدرتی در خودت نداری که پیروز بشی؟ تو باید اعتماد کنی. بنابراین منو به نقطه موت رسوند، یعنی جایی که من واقعا افتادم گفتم اصلا قادر نیستم، این غیر ممکنه. خدایا چرا؟ چرا این از من خواستی؟ من بارها رفتم جواب بگیرم، جواب منفی گرفتم، 2 ساله دارم در میزنم در باز نمیشه. من دیگه نمیتونم. خوب جاییه من دیگه نمیتونم. خوب جاییه من دیگه نمیتونم. خیلی خوب جاییه من دیگه نمیتونم. I cannot do it. خدا رو شکر. خدا میگه خدا رو شکر به این نقطه رسیدی، 2 سال طول کشید که این کله شقت به این نقطه برسه. تو نمیتونی. بذار من بکنم. در عرض 1.5 ماه تمام مشکلات من رو رفع کرد تو بیزنس. داری 2 سال بعد من رو به اون نقطه موت میرسوند. 2 years. به خاطر اینکه من یه عمری قبل از اون تونسته بودم. هر کاری که میکردم خدا برکت میداد و من یه بچه لوس و نونور تو کلیسا شده بودم چون هر کاری میکردم موفق میشد. بنابراین یاد گرفته بودم که اینم باید موفق بشه. درست میگه؟ به خاطر اینکه من هر کاری میکردم موفق میشد. بنابراین به همه میگفتم آقا فقط دست بذار روش، خدا باهاته. چون تجربه این بود. خدا گفت حالا من میخوام آدمت کنم، میخوام مردت بکنم که بتونی یه روز بدینی. میدونی تجربه این که خدا، خداوند من به تو اعتماد میکنم. چی؟ خدای به تو اعتماد میکنم. خدا بهت اعتماد میکنم که چی؟ که تو میتونی نیازهای من رو در روز برآورده کنی. میدونی وقتی که کمپانیت، وقتی که کار میکنی، پول داری، مشغله داری، همیشه همه بیلاتو میتونی پرداخت کنی، وقتی میگی من به خدا اعتماد میکنم داری دروغ میگی. چون میتونی، بلد نیستی اعتماد کردن و دروغگو. بلد نیستی چون کار میکنی، پول داری. کی اعتماد کردن و بلده وقتی هیچ پولی نداره و باید بلند شه روز صبح بگه خدا من نمیدونم چجوری امروز میتونم پول اجارم رو بدم،
پول غذامو بدم. تو خودتو گول زدی که داری اعتماد میکنی به خدا، بلد نیستی اعتماد کردن از نظر مالی، قبول داری؟ یا اینکه نه، چون وقتی میگی اعتماد میکنم به حساب بانکیت نگاه میکنی. نمیدونم تو اون اتاق چه اتفاقی داره میفته، ولی فکر کنم یه فاجعه است اون تو. بیچاره اون آدمی که اونجا داره خدمت میکنه، براش دعا کنی در نام عیسی مسیح. یعنی یکی داره میزنه تو سر اون یکی، بچه موهای اینو داره میکشه، موتو دارن اونجا تجربه میکنن خادم اینو. ولی وقتی من به یه نقطه رسیدم که واقعا پول نداشتم، یه روز به خدا من گفتم خدا من حتی پول ندارم که برای بچه هم یه کادای کریسمس بخرم، خیلی نقطه خیلی افتی بود برای من. مثل این بود، شروع کردم زار گریه کردن، گفتم پول ندارم حتی برای بچه هم یه دونه کادو برای کریسمس بخرم بذارم زیر درخت. منی که سالی 20,000 دلار در میوردم به اینجا رسیدم به خاطر تو. تو به من گفتی این بیزنس رو شروع کنم، تو به من گفتی اطاعت کنم، تو به من گفتی کارم رو کنار بذارم، چرا اینجوری شد؟ بس خدا رو شکر که خدا گفت میخوام بکشمت چون تو مرد بشی. بنابراین وقتی به اون نقطه رسیدم، یعنی به صفر رسیدم، یعنی موت رو تجربه کردم. این مرگه. آمین. برای من خوب بود؟ آره، چون روز بعدش یه چک روی میزم بود از طرف یه ایماندار که هیچی نمیدونست. من این داستان رو با خدا داشتم، به ایشون ربطی نداشت، مثلا به ایشون حرفی نزده بودم. نوشته بود اینقدر گله نکن، اینم پول کریسمست، اوکی برو کارتو انجام بده. بهش تلفن چی چی گفت، داشتم دعا میکردم دیشب، خدا گفت زیادی گله میکنی، حرف زیاد میزنی. یعنی اینکه آیا ما رو تنها گذاشته؟ نه. آیا در خلوت زندگی تو در موتت خدا نیست؟ اتفاقا از همه مقطع‌های زندگیت بیشتر هست. اونجا هستش که داره تو رو شکل میده، مثل یه دونه کسی که داره حکاکی میکنه یه مجسمه رو از یه سنگ. داوودها، مجسمه داوود در فلورانس ایتالیا، مجسمه بسیار زیباییه، ولی یکی بس اون تیکه سنگی که شکل نداشت، فرم نداشت، رو چه کار بکنه؟ بشکنه، بکنه، شکل بده. این برای اون سنگ دردناکه، ولی به هر حال در انتها داوودی شکل میگیره، اون مجسمه زیبا به وجود میاد. تو اون سنگ نتراشیده هستی که باید تراشیده بشی، چه بخوای نخوای. رنج و درد زندگی روحانی چیه؟ در انتها بهترین تجربه شماست، بهترین تجربه شماست، چه بخوای نخوای. و اینو شما تو کلیسا نمیشنوی به خاطر اینکه دردناک. ولی اگه میخوام شما رو مردان و زنان خدا بار بیارم که یه روزی بتونی رو پای خودتون واستید، بس این رو تجربه کنید و استقبال بگیرید. بریم با هم دیگه دوم قرنتیان، بذاریم اول پتروس، خب 4:13. 1 Peter 4:13. امروز به عنوان یه دونه تاجری که این تجربه رو کردم، چون کنفرانس‌های تجاری انجام میدم با خیلی از بیزنسمن‌ها، همه میان به من میگن ما داریم این سختی رو میکشیم، ولی چون خودم تجربه کردم خیلی راحت میتونم بهشون چیکار کنم، تشویقشون کنم، چون میگم دقیقاً میدونم داری چیکار می‌کنی، دقیقاً میدونم کجا هستی، منم اونجا بودم، به خاطر همین میتونم این خدمت رو بکنم. چون هر کسی که دیگه داره میاد این درد رو نکشیده باشه، نمیتونه طرفو کمک کنه. آمین. اول پتروس 4:13. 1 Peter 4:13. I'm ready. کلام خداوند میگه. Oh, where is it? Okay, right now. Oh, wow. کجاست 13؟ مرسی. ولی من چیزه. بلکه شاد باشید. لبخند بزنید، بخندید، خوشحال باشید. از اینکه در رنج‌های مسیح سهیم می‌شوید. یعنی برعکس فکرت عمل کن. برعکس اینکه بیای گریه کنی، گله کنی، تلفن کنی، فریاد بزنی، اوکی؟ به همه تلفن کنی بگی ببین این مسیحیته، دیدی چی شد؟ دیدی؟ دیدی من نباید مسیحی می شدم؟ دیدی؟
دیدین خدای شما از این خدای علکیه؟ به جای اینکه برگردی به گله کنی، به جای اینکه غم رود بیاد، به جای اینکه اجازه بدی اون موقعیت اسفناک و اون درد تو رو به زمین بندازه، به نقطه‌ای که چیکار کنی خودتو ببازی، میگه شاد باش از اینکه رنج‌های مسیح سهیم میشوید تا به هنگام ظهور جلالش او به غایت شما، درسته، جلال او به غایت شادمان گردید. میگه هی خوشحال باشید که در رنج‌های مسیح سهیمید تا به هنگام ظهور جلال. وقتی درد میاد، وقتی رنج میاد، چی نمایان میشه وقتی درست عمل میکنی؟ جلالش. وقتی جلالش نمایان میشه، شادی عمیقی در تو به وجود میاد. The true joy، شادی عمیق یک مسیحی در نمایان شدن جلال خداست. Your true joy is in the coming of the expression of the glory of God. یعنی من بعضی میگن آه خدا رو شکر خداوند به هم کار داد، شادم. خدا رو شکر خداوند جواب این دعامو داد، شاده. خدا رو شکر بچه‌م رفت تو اون دانشگاهی که قرار بود بره، شاده. من به اینا خیلی گوش کردم، اینا پوچه، اینا هیچی نیست از دید من. اینا چیه؟ بستنیه، قاقاییه. میدونی چی میگم؟ این مثلا یه دونه، چه میدونم چجوری شهرش بدم، اینا موجب شادمانی عمیق در من نیست، چون میدونم امروز اینو گرفتی فردا نگیری گله‌مندی. امروز اینو گرفتی، من زیاد تو کلیسا نمیام که اینا رو به عنوان شهادت استفاده کنم، چون اون وقت انتظار دیگرانی میشه که این پیروزیه. بچهش رفت دانشگاه، آقا کار گرفت، خانوم شوهر پیدا کرد، آقا زن پیدا کرد، بچه ها تونستن اقامت بگیرن. اینا شهادت نیست. آخ آخ آخ، اینا شهادت نیست. اینا روز زندگیه، هست و نیست. یه روز هست، یه روز نیست. چون برای هر کسی که اونجا بچهش میتونه بره اون دانشگاه، دو نفر هستن که بچهاش دانشگاه نمیرسن. بهتون قول میدم تو دانشگاه، تو کلیسا. اون وقت اون دو نفری که نمیرسن میگن چرا برای ما نشد؟ قبول دارید یا نه؟ به خاطر اینکه معیار ما اشتباس برای شادمانی، به خاطر اینکه شادمانی درباره ماست نه درباره ملکوتش. آه بعد اما اگه نمیمدی بهتر بود، ما خیلی راحت تر بودیم قبل از اومدن شما. ما تو رویاهای خودمون بودیم، راحت بودیم. برادر چرا اومدی؟ هر دفعه میای اذیتمون میکنی. به یه جایی میخوام برسونم که درک بکنیم. میگه شادمانی من در چیه؟ در ظهور جلالشه. جلال او چجوری نمایان میشه؟ وقتی که یک نفر میاد و میگه من از این درد عمیق تو زندگیم عبور کردم، این فاجعه تو زندگیم به وجود اومد. من مثالش میزنم چون خانم من اینجا نشسته، من مجبورم ازش استفاده کنم چون یه مثال زنده است. میدونین که یک سال پیش یه سیل خیلی بزرگی توی هیوستن اومد، سیل خیلی بزرگی اومد، 250,000 تا خونه رو با خودش برد. 250,000 تا خونه رو. سیلی بودش که تا به حال در قرن 1000 ساله، یعنی 1000 سال تو هیوستن، نمیدونم چجوری حساب کرده بودن 1000 سال، چون کسی نبود 1000 سال پیش حساب کنه، ولی میگن یه دونه سیل 1000 ساله بود. وقتی که من رفتم، که اون زمان با همدیگه ازدواج نکرده بودیم، رفتم به خاطر اینکه همدیگه رو خوب میشناختیم، گفتم برم بهش کمکی بکنم از طرف خدمت، چون گفتم وظیفه ماست که به این عزیزان کمک کنیم. وقتی که رفتم، در نظر بگیرید که خونش، ماشینش، هر چی داشت و نداشت با سیل رفته بود، هیچی نمونده بود، هر چی بود و نبود عزیز از دست داده بود. و توی هتل زندگی می‌کردن، چون هتل جایی بود که مردم مستقر بودن، و من و برادر سام رفته بودیم اونجا که یه کمکی بکنیم، مثلا یه دلداری بدیم و کمکی کنیم و بریم. بعد خانمم اونجا نشسته بود تو اون هتل، خسته بود، قیافه خسته، چون میدونید واقعا ضربه بزرگیه تو زندگی. یه عمری همه چیز رو جمع بکن، یه عمری یه زندگی کوچیک رو درست بکن با چنگ و دندونا، دوتا بچه رو هم بزرگ بکن، برو همه کارا رو بکن، زحمتتو بکش، مثل یه مسیحی، مثل آدم زندگی کن، درست هم زندگی کن. آمین.
نه اینکه بگو اشتباه، درست زندگی کردی. بعد یه روز همه چیز از دست بره. وقتی به ایشون رسیدیم، وقتی رفتیم تو هتل نشستیم، چیزی که من از شهرزاد جان دیدم اینه که خدا رو شکر، خدا من با همه، خیلی خوشحالم که بچه ها و دوستان دارم میان و خیلی محبت ها چشیدم، خدا اوکیه. فقط مثبت، مثبت، مثبت. برای همین وقتی از اون رفتم گفتم تموم شد، من این خانمو میگیرم. اینه، من اینو میخوام، من میخوام. به خاطر اینکه دیدم که واو، تو این مسئله عمیق که هر کسی دیگه بود بس ناله میکرد، حداقل یه گله بس میکرد که آقا من چیکار کردم تو زندگیم که این بلا بر سر من بیاد. به جای اینکه یه دفعه گله کنه، داره میگه خدا رو شکر، این محبته، این عشقه، این بلوغه. برای همین ایشون همسر منه و من همسر ایشون هستم، چون من دنبال این هستم، من دنبال چنین ایماندارایی هستم، من دنبال چنین آدمایی هستم. نه اینکه درد نمیکشن، بلکه تو دردشون بتونن شکر کنن. نه اینکه دردی ندارن و زجر نکشیدن، ولی در میان اون فاجعه شروع کنن میگن هللویا، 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 تو بزرگی، تو قادری، تو توانایی. میگن واو. بهش میگن sacrifice of praise، یعنی در نداشتن و در زجر داری باز شکر میگی. بابا من دنبال چنین ایرانیایی هستم، و اگه اینا رو بتونم، اگه من بیام تو این شهر 10 دفعه دیگه بیام، I don't know what happened with this. 10 دفعه دیگه بیام، بعد تمام این بها رو بدم تو اینجا، 3-4 نفر شما بالاخره مثل این مرد و زن تبدیل بشید، من کارم رو انجام دادم. من دنبال 100 نفر نیستم، چون بهتون قول میدم 100 نفر نمیتونی پیدا کنی مثل این. نادر افرادی هستن که اینجوری بزرگ میشن، چون بهایی که به حس بدن سنگینه، و این جور بهاها درد داره. با این حال هستند، و این جور آدما ملکوت خدا رو بزرگ میکنن. من دنبال قهرمان هستم، دنبال پهلوان هستم، دنبال پادشاه و دوشیزه پادشاه و ملکه هستم. من دنبال آدمایی هستم که میتونن یه کاری بکنن برای خدا. آمین. گیرنده نیستن، دهنده هستند. خراب کننده نیستن، بنا کننده هستند. نمیگیرن، میدند. ستونند، زیر بنان، ساختمان رو بنا میکنی روش. بتون آرمه کلیسا هستند. پنجره نیستن، رنگ دیوار نیستن، صندلی نرم نیستن، زیر بنا هستند. آدمایی هستند که میتونی بهشون حساب بکنی. کمند، پیدا نمیشند، خیلی کمند. حرف زیاده، آدم ها زیادن، حرف زیاد میزنن. کی میفهمی، کی یه نفر رو میشناسی؟ وقتی از سختی عبور میکنه میشناسیش، وقتی دردش میاد فوش میده یا برکت میده، وقتی طرف رو فشار میدی میشناسیش، وقتی تو فشار قرار میگیره شخصیتشو میشناسی. میدونی چیه رابطه؟ طرفو واقعا نمیشناسی وقتی داری دیتش میکنی. تو دیت که همه خوبن، وقتی یه دفعه یه مشکلی به وجود میاد چه ریاکسیونی انجام میده، اون وقت شناختنیه. آمین. اون وقت میشناسیش. برای همین من روزی که با شهرزاد آشنا شدم، دوباره آشنا شدم بعد از چندین سال، اون روزی که دیدم تو درده، واقعا درد وحشتناکیه، و این ریسپانسش، شناختمش، فهمیدم چجور آدمیه. اگه 100 دفعه با هم دیگه میرفتیم شام و نهار میخوردیم همه چیز اوکی بود، نمیشناسیش. اوکی، I'm gonna be done in a minute. نمیشناسی طرف. آمین. مسیح تو رو چجوری میشناسه؟ چجوری مسیح اصاره و باطن تو رو میتونه چیکار بکنه بسنج؟
اینجوری میشناستت، هللویا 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 هللویا، چون تو کلیسا میرخصی، چون تو کلیسا بلندترین صدا مال توه، چون همه آهنگار بلدی، چون که اولین کسی هستی که تو کلیسا میای، آخرین کسی هستی که میری، چون میگی بله آقا نه آقا، هر چی بهت میگن انجام میدی آخر سر. واقعا این شناختنه؟ واقعا آیا این رو میشه شناخت؟ یا اینکه وقتی اجازه میده تو زندگیت وارد یه موقعیت بسیار دشواری بشی، محبت تو رو میسنجه و تو رو اونجا میبینه. هیچ رابطه ای بین یک زن و مرد درست آزمایش نمیشه مگه اینکه توی سختی عمیقی قرار بگیره. اول هیچ وقت واقعا زنتو نمیشناسی، شوهرت هم نمیشناسی، تا اینکه توی یه دونه بحبوحی رابطه عمیق قرار بگیری. حاضرم ببخشند، حاضرم بگذرند، حاضرم فراموش بکنند، حاضرم بلند بکنند، یا هم میخوام فرار کنند. ها؟ خیلی ها هستن میگن دوستت دارم، ولی اولین باری که یه چیز خراب میشه میخوام فرار کنم. نمیشناسی طرفا تا واقعا همه چیز خراب بشه. تو خرابی هاست که طرفا میشناسی. کی میدونی یه نفر واقعا دوستت داره؟ بذارین خواهش میکنم اینو درست بشنوید، چون نمیخوام پس برده بگید بردرمانی یه چیزی گفت که من نگفتم. ولی کی واقعا میدونی یکی دوستت داره؟ وقتی بهت خیانت بکنه و بعد بگه منو ببخش و تو ببخشیش، اون محبته؟ یعنی که هیچ وقت خیانت نکرده باشه و تام بگی من همیشه دوستت دارم. درک میکنین چی میگم؟ کی میفهمی یکی رو دوست داری؟ خودت دارم میگم، نه اونا، تو کی میفهمی تو اونو دوست داری؟ تو اونو دوست داری؟ مگه اینکه تو یه دونه اعماق مشکل گیر کنی و باید تو تصمیم بگیری که ببخشی و بپذیری. اون محبته. تا زیر اون فشار عمیق قرار نگیری نمیفهمی کسی رو دوست داری یا نه. قبول داری؟ یا اینکه نه؟ قبول دارین که بس آزمایش بشید بعض وقتا که خودتونو بشناسی؟ تو آزمایش هاست که خودتونو میشناسید، خودتونو باطنم میشناسید. توی ازدواج دو نفر هستن با امید آرزو میان و بعد از چند سال همه اتفاقا بعد میفته، هیچ پولی ندارند، حتی پول ندارن برای اجاره خونه. یکی از دو نفر میخواد دره، به خاطر اینکه من برای این با تو ازدواج نکرده بودم که اینقدر سختی بکشم، بدبختی بکشم. من میخواستم با تو ازدواج کنم که خوشحال باشم. اون نیستش. پس دوستم نداری. پس دوستم نداری. درسته؟ خب چه فرقی میکنه تو ملکوت خدا؟ من اومده بودم مسیح بشم که اینا اتفاقای خوب بیفته، حالا که نشد که نمیشه که. من نمیخوام آقا. خب نخواه. برو. راحت باش. بچه میمونی. میدونی که مسئله نجات برای ما میگم هیچ وقت ما مسئله نجات مطرح نمی کنیم، چون نجات مال شماست. مسئله اینه که بلوغ مسیحی زمینش همینه. میدونی خیلی ازدواج هست که به طلاق منجر میشه، دنیا زیر رو نمیشه، ولی آخر سر دو نفر که بتونن تو این منجلاب ها و مشکلات و عدیده هم دیگر رو نگهدارن، یه ازدواج خیلی جالبی دارن. وقتی میتونم بیان جلو دو نفر واسم بگن آقا ما تو فاجعه بور کردیم، یکی دو دفعه هم نه، ولی هنوز با هم دیگه هستیم، هم دیگه رو بیشتر دوست داریم، میگیم واو شما پیروزید. نه اینکه بیان اینجا بگن من رولز رویس دارم، منم مرسدس دارم، دو تایمون تو کاخ زندگی میکنیم، خیلی هم خوشحالیم. بعدم نمیدونن چی کار بکنن با این. به خودشون نگاه میکنن میگن ای وای بر ما. پس ما حتما بدبختیم. پس در واقع میبینیم که شهادتی که تو کلیسا بلند میکنه جایی هستش که آزمایش ها اومده، سختی ها اومده و شخص تونسته عبور کنه. و با این تمومش میکنم این کلاسو.